let's start a new topic, which is list. What we can say, we can say that list is a collection that allows us to like put many values in a single variable. برای ما سخت است که گاه وقت و یا هم اکثر اوقات ما بخوایم که مثلا ما در وریبل نمیتونیم چندین دانه وریبل چی بکنیم حد بکنیم مثلا نیمز درست اد احمد که اه، اه، برای ما مثلا اگر حالا یک انتیجر باشم ببینیم چطور رن میکنم حالا یه توپاس استفاده میکنم ولی برای ما مشکل می باشه که اگر یعنی چندین دانه وریبل تعریف بکنیم که یعنی اه، مشکل ساز می باشه و یکی تایم ما را ما نمیتونیم درست منیج بکنیم زمانی که ما تنها از وریبل استفاده کنیم و بعدا ما یک ترم داریم یک از دیتا تایپ های داریم که به نام لیست یاد میشه و این زمانی به کار میاد زمانی که ما بخوایم که چندین والیو را داخل یک وریبل ما بخوایم استفاده کنیم. So how it works for defining a list. For defining a list, we can use like the square brackets. For example, examples, or maybe names. This is equal to, as I said before, we use like square brackets in order to define lists. So I can write add مثلا با یک لیست تونستم چندین وریبل ذخیره بسازم و یکی از خوبی های لیست است که ما بسیار کارها میتونیم توسط لیست ها انجام بدیم و همیشه وقت باید داشته باشیم که لیست ها میوتیبل هستن. میوتیبل یعنی که ما میتونیم کانتنتش تغییر بدیم. یکی از چیزهایی که خیلی مهم هست که در لیست بفهمین است که اینا هر کدام از اینا یک آدرس دارن. اگر مثلا حالا باشیم که این نام ازش تغییر بدم. اوکی. برای نمبر هر کدام از این لیست ها نمبر دارن و هم یک آدرس دارن که به نام اندکسینگ یاد میشه. درست؟ اندکسینگ بسیار یک تاپیک خیلی مهم است که باید از همگی از پروگرامر ها بدانه. هر کدام از اینا یک آدرس داره. مثلا و آدرس ها از چیز شروع میشه؟ از زیرو و هم از صفر شروع میشه. تو میره مثلا در اینجا احمد زیرو هست و بعدا محمد مثلا یک هست، مثلا دو هست، باردارش همه تو ادامه داره تا به هر چقدر ما لیستی که داشته باشیم و یا هم المنتی که داشته باشیم در داخل از این لیست. اگر ما بخوایم زیرو را بخوایم در اندکس زیرو مثلا چی هست وقتی کار کنم میگه احمد. درست؟ میتونیم یک مثال واقعیش در مثال بگیریم. یکی از مثال ها میتونه باشه شما در
خانه هایتان، مثلا خانه هایتان، خانه هر کسی یک آدرس جداگانه داره. مثلا پلاک نمبر میتونه باشه که 222 یا 235. درست؟ اگر مثلا آدرس بخوای از شما، آدرس خانه ما مثلا در تایمینی هست، سرک 8، پلاک نمبر 188، و یا هم در مثلا دشت بچی هست، در اینی سرک، در اینی با اینی پلاک نمبر. درست؟ و برای لیست هم همه طور است. یعنی هر کدام از این المنت ها که هست یک چی داره، یک اندکسینگ داره و یا هم یک آدرس داره. درست؟ توسط از او آدرس ما میتونیم که المنت چی بکنیم، اکسس پیدا بکنیم به المنت. مثلا اگه ما بخوایم نمبر 1 بگیرم، ببینیم که نمبر 1 چی پرنت میکنه، میبینیم که محمد. و یا هم ما میتونم که از حتی از چی استفاده کنم، از سلایسینگ استفاده کنم که بخوایم برای ما بگویم که برای ما از اندکس 0 تا با 1 برای ما پرنت کنم. در اینجا مثل رنج ولی درسته که ما باید از یک نمبر بلندتر باید باشه که پروگرام ما بتانه تشخیص بده. میبینین که احمد محمد بر ما داده که آدرس هایشان، ما آدرس هایشان دادیم و هم اندکس هایشان دادیم و بر ما المنت ها را داد. میتونه اندکسینگ از عددهای منفی هم شروع شد. مثلا چه رقم؟ در اینجا دو نوع است. یعنی از دو طریق ما میتونیم اکسس بکنیم و هم دسترسی بکنیم به المنت ها. نوع اولش ایسته که از مثلا از 0 شروع میشه، میره به 1، 2، 3، 4 به ادامه پیدا میکنه. و نوع دومش ایسته که ما میتونیم توسط، یعنی از اعداد منفی یعنی علی که هسته که از منفی 1 شروع میشه و بعدا یعنی از طرف آخر اگر بخوایم که ما دسترسی پیدا بکنیم و المنت های ما از منفی 1 شروع میشه و تا رفته میره تا با تشکیل. یک مثالش میتونید اینجا ما رن بکنیم و ببینیم که چطور هست. علی چون المنت آخر است، ما وقتی که منفی 1 بگوییم این اندکسینگ از آخر شروع میشه. اگر ما بخوایم بگوییم 2، حالا منفی 2 رو بر ما پرنت بگو، می از آخری 2 میره پرنت میکنه. درست؟ که محمد است. درست؟ خب قسم است که ما توسط اندکسینگ میتونیم که پروگرام خود رن بکنیم. یکی از چیزهای خیلی مهم است که بگذاریم ما یک لیست جدید تعریف کنم. مثلا 2، 3، 4، 5، 6، 8. میتونه این نمریک باشه، میتونه که استرینگ باشه، میتونه که بولیان باشه. مثلا مثال بولیانش هم میتونیم بگیم که میتونه که مثلا true and false باشه. یکی از دیتا تایپ های بود که ما در جلسه گذشته تعریف کردیم و در موردش گپ زدیم. میتونه که یعنی لیست ما بولیان هم داشته باشه، میتونه که نمبر هم داشته باشه و یا هم استرینگ داشته باشه و یا هم رشته ها. ما این رو رن میکنم و در اینجا ما یک equal sign ندادیم. شما میتونید توسط از اینجا ببینید که در اینجا یکی از عروض تا که با شما نشان میده که ایرورتان در کجا هست. درست؟ توسط از این میتونید شما پیدا بکنید که ایرورتان در کجا هست و او را فکس بکنید و هم جور بکنید. ما رنش بکنم.
رنج. ما توسط لن لن فانکشن میتونم که پیدا بکنم چند دونه الیمنت در داخل یک تعداد الیمنت های من در داخل یک لیست میتونم که پیدا بکنم. میگه 7 دونه الیمنت داریم، مثلا 1 2 3 4 5 6 7. ولی درست است. توسط لن فانکشن ما میتونیم که پیدا بکنیم که چند دونه مثلا ما به چه تعداد الیمنت در داخل یک لیست ما داریم. درست؟ و تنها یعنی این بر ما کاونت میکنه و هم حساب میکنه که بعدا توسط مثلا توسط لن فانکشن ما میتونیم در داخل فور لوپ و وایل لوپ یا با کاندیشن ها را مثلا تعریف بکنیم و بدانیم که لیست ما چند الیمنت داره. اگر هر چقدر باشه توسط لن فانکشن ما میتونیم که دریافت بکنیم که چند به چه تعداد مثلا الیمنت های و یا هم تعداد از نمبرها یا هم بولین اکسپرشن در داخل یک لیست هست. یکی از چیزهایی که خیلی مطرح هست در لیست است که لیست ها میوتیبل هستن. میوتیبل به معنی چی؟ که ما میتونیم الیمنتش تغییر بدیم. درست؟ یکی از صفات خیلی بارز خود لیست ها هست که ما میتونیم لیست یعنی تغییر بدیم. مثلا ما میخوایم که به جای عدد 4 میخوایم که عدد 9 بیاید. بنابراین ما میتونم که نوشته کنم خود ما هم دیفاین بکنم خود اندکس 4. اندکس 4 چند است؟ اندکس 4 دوسته، چون اندکسینگ از 0 و هم از 0 شروع میشه. یعنی اندکس آدرس بیایم که تو بگیم آدرس الیمنت اول و یا هم 2 0 است. از 3 مثلا 1 است و از 4 2 است. درست؟ میتونم که اندکس از این مشخص کنم و بیایم یک نمبر جدید مثلا 99 بخونیم، یک عدد جدید در اینجا علاوه کنم. اگر من دوباره بیایم و همون لیست ما کال بکنم ببینیم که چی میشه. ببینیم به جای 4 99 آمد. یکی از صفات بارز خود همین لیست نمیسته که ما میتونیم تغییرش بدیم و یا همینا میوتیبل هستن. یک بار که دیفاین شدن و یک بار که کرییت شدن و یا ایجاد شدن ما میتونیم که تغییر بدیم. یکی از صفات دیگه از لیست هایی است که ما میتونیم اینا را با هم دیگه یک جای بکنیم. فرض مثال ما میخوایم که دو لیست که دارم مثلا نماز و بودین ایکس است، میخوایم این دو دانه را با هم دیگه یک جای کنم و یا هم در انگلیسی برش میگن concatenating lists. خب ما فقط نام لیست های خودت نوشته میکنم، کدام وریبل ها ما او را ذخیره کردیم و یک وریبل جدید در اینجا دیفاین میکنم. اگر ما به اینکه رو رن بکنیم بدون هیچ کدام ایرور رن شد است. ببینید تمام از اون الیمنت هایی که ما در این دو دانه داشتیم حالا یک جای است. ما میتونم یک لیست دیگه هم اینجا علاوه کنم که یعنی دو تا را با هم دیگه یک جای کنیم. درست بعضی مواقع ما میخوایم که لیست خود یک جای بکنیم، میتونیم توسط کانکاتینیشن و یا هم یک استفاده از یک سمبل از جمع میتونیم اینا را با هم دیگه یک جای کنیم. مثلا یک لیست دیگه داشتیم به نام حالا چه نام شد، میتونیم نام در اینجا شده بگذاریم نام از این تغییر بدیم یا فقط همینقدر بس هست دیگه. یعنی دو دانه لیست
بس لازم و تا میتونیم که لیست داخل خود چی مثلا تعریف بکنیم. درست لیست جدید لازم نیست که همیشه یک بریبل تخییر داشته باشیم. مثلا حالا و فایل رو رن بکنیم، ببینیم که او دو الیمنتی که تازه عدد کردیم در داخل از این لیست ها، اینا هم در لیست ما علاوه میشه. خب در مورد سلایسینگ یک کم دیگه میگیم. اینا خیلی مهم است، یعنی لیست سلایسینگ که ما بخوایم اکسس بکنیم الیمنت های ما را. مثال های از این که مثلا بخوایم مثلا یک الیمنت بخوایم چی بکنیم اکسس بکنیم و یا هم بخوایم او رو داشته باشیم، ما از تنها یک اندکسینگ مثلا استفاده کنیم. مثلا ما میگم اندکس 7 کدامش هست، بیا و بر ما پرینت بکن. یک ترو که هست که اندکسش 7 است. درست. اگه ما بخوایم یک رنج از اینا رو مثلا بخوایم داشته باشیم، ما از سلایسینگ استفاده میکنیم. سلایسینگ مثل رنج وریست با تفاوت به که ما یک سیمیکالن استفاده میکنیم. مثلا در رنج ما چی استفاده میکنیم؟ ما یک کاما استفاده میکنیم. درست. ولی در سلایسینگ وقتی که ما از کالن استفاده میکنیم. مثلا ما میخوایم از اندکس شاید از 5 تا و آخر، وقتی که یک سلایس موندین و آخری ده و یا هم این پوینت استارت پوینت درست از شما مثلا مشخص کردین. استارت پوینت 5 است، از اندکس 5 شروع کن و شما آخری رو مثلا مشخص نکنین. وقتی شما آخری رو مشخص نکنین این تا آخر لیست میره. ببینین 7 که هست که اندکسش 5 است. اگر ما حساب کنیم 0 1 مثلا 2 3 4 5 بنابراین اندکس پنجم 7 میشه. درست. و با یک استفاده از کالن تمامی لیست مثلا تا آخر میره، تا آخر بر ما مثلا پرینت میکنه. و ما میتونیم که مثلا اردو یعنی اردو پوینت هم مثلا مشخص کنیم، یا تا استارت پوینت هم مثلا مشخص نکنیم، این پوینت هم مثلا مشخص بکنیم. بگیم که از آغاز شروع کن بیا و با اندکس نوم تمام کن. درست. و میتونیم که خطیش هم مثلا مشخص کنیم که اندکس اول می باشه و استارت پوینت می باشه. استارت پوینت ما ما میخوایم از 3 شروع کنه تا با 8 و میبینیم که از اندکس 3 شروع کرده و رفته تا به اندکس 8. یعنی میتونیم که استارت پوینت مشخص کنیم، میتونیم که از اول بگیم و همیشه مشخصش نکنیم که از اول میگیره و یا همین پوینت مثلا مشخص نکنیم که تا آخر لیست میره. درست. ما بعض فانکشنالیتی های دیگه هم هستن و یا هم میتود های دیگه هست. اینا میتود هستن. بعضی میتود های دیگه هستن که ما در لیست میتونیم استفاده بکنیم. مثلا چه رقم؟ میتود append. ما میتود append استفاده میکنیم. به خاطر چی؟ به خاطر که یک ایتم و یا هم یک شی اد بکنیم در آخر یک لیست. میخوایم حالا یک لیست داریم، مثلا همین نیو لیست. میخوایم که یک الیمنت جدید، یک آیتم جدید در داخل در آخر از این لیست داشته باشیم. بنابراین ما از میتود append استفاده میکنیم و ما مثلا میتونم نشته بکنم
و وقتی که نیو لسته رن بکنیم ببینیم که ریزلتش چی میباشه. ببینیم که 100 در آخر از این لیست ما علاوه شد. ما زمانی که بخوایم در یک لیست در آخرش عدد علاوه کنیم ما از اپن استفاده میکنیم. و یکی از چیزهای دیگه که یکی از میتودهای دیگه که ما معمولا مورد استفاده قرار میدیم یا استفاده میکنیم و ایندکس است. ما یک آیتم میتیم و ازش میخوایم که ایندکسش بر ما بده. درست، یک آیتم برش میتیم و میبینیم و ازش میخوایم تا یک یکی از اما ایندکس هایش بر ما بده، اما ایندکسش بر ما درست شد. فرض مثال نیو لیست دات ایندکس. مثلا ما میخوایم که ایندکس علی رو داشته باشم. میبینیم که ریزلت از چی میباشه. سر زمان رو در بر میگیره. خب حالا تا ای که او رن میشه ما میتونیم که یک میتود دیگه را ما بحث بکنیم. مثلا او استک insert هست که ما میتونیم یک اندکس را اینجا مشخص کنیم و یک آیتم. باید داشته باشیم که مثلا با اپن ما میتونیم در آخر یک لیست مثلا علاوه کنیم، ولی در چی که میباشه با میبینیم که اندکس حلی را میده که این دهم است. درست، نامدی در اینجا میگه در اندکس هستک دهم است. اگر ما حالا داشته باشیم میره اگر حسابم بکنیم اندکس حلی دهم میشه از صفر. درست، قسمی که ما گفتیم از اندکس میتود ما چنین استفاده رو میتونیم ازش بکنیم. و بخاطر insert we have another method which is called like insert. In insert we specify the index and the item name, right? Remember that for the append we use it in order to add an item at the end of a list, right, or the list. But in this case, if we want to like insert it in a specific, for example, index or an address, we use, for example, insert. We don't want to like add it at the, for example, at the end of our list, right? I just want to see how it works. New list dot insert. I just want to add one to our list. And let's see. Okay. And now I just want to on the list and see what's the result. As you can see, we didn't like add one to the end of our for example list. We just want to have it at the beginning. So what we can do, we can use the insert method in order to insert like one to our list, and we have to specify the index. For example, I just want to have it at the beginning of my list, so I used 0 in order to add 1 at the beginning of my list. Another method that we can use is, for example, sort. Sort method is another method that we can use in order to run the program, right? Or in order to sort our list. For example, I have a list.
um, or to sort. I have a list of, for example, let's have different numbers: 100, 4, 6, for example, 2, 99, 100 or 1000, and like just one, right? If I create this kind of, for example, list, and if I call them, if I call it and see what will the result will be the same. It will not automatic, or the list like does not automatically sort our list. So what we can do is that we can use the sort method. So if we use the sort method, it's well. Let me just call my list again and see what has happened to my list. As you can see, it it will sort my my list into an order, right? So based on an order or ascending from small to big, it will sort my list. So yeah. یکی از میتودهای دیگه‌ای که بر علاوه حالا سورت و انسرت و اندکس ما میتونیم استفاده بکنیم ایسته که ما میتونیم استفاده کنیم از ریموف. اندکس ریموف متد ریموف به خاطر از اینکه ما بخوایم یک ما بخوایم مثلا ریموف بکنیم و یا هم دلیت بکنیم یکی از آیتم ها را از لیست خود استفاده میکنیم. مثلا چه رقم؟ مثلا میخوایم که از the source remove بکنم. نام آیتم میگیریم، به اینجا باید آیتم ذکر بکنیم. مثلا ما میخوایم 1000 را ریموف بکنیم. میبینیم که آیا 1000 واقعا ریموف شده است لیست ما و یا هم خیر. میبینیم 1000 دیگر در لیست ما نیست. به خاطر از اینکه بخوایم از یک لیست مثلا یک element ریموف بکنیم ما از متد ریموف استفاده میکنیم. So we have another method which is really useful. For example, reverse. We use reverse function in order to have our list in a reverse order. اگه ما بخوایم که لیست ما رو بخوایم از آخر ترتیب بکنیم، یعنی element آخر میای اول میشه، element از آخر دوم میای دوم میشه و همه تو پیش میره. اگه من های کنم همی متد ریورس هم ببینین که چی بخواد. تا باید سال دوباره کار بکنم لیست ما تا بدانیم که چی رو داد. ببینین که از آخر میای ترتیب میکنه، یعنی element آخر ما را میای اول میبره و element از آخر دوم ما را میاد دوم. درست همه ترتیب میکنه و تا به این حدی که element اولی ما میره آخر میشه. دو فانکشن دیگه که ما میتونیم به خاطر لیست استفاده کنیم، یکی مین است. یا فانکشن های مین است، مین هستن فانکشن means and max. بزرگترین نمبر و یا هم کوچکترین نمبر هم میتونه که برای ما مثلا ریترن بکنه و یا هم بده. مثلا اگر همین لیست تو سورت داشته باشیم و ما بخوایم که minimum
این ما پیدا بکنم و هم کوچکترین نمبرشه. فانکشن منه میگه نشته میکنم و در داخلش اما لیست ما هم میده. ببینید میگه که یک کوچکترین نمبر در لیست است و این قدم درست است. یک کوچکترین نمبر در لیست ما میباشه. اگر ما بخوایم که بزرگترین نمبر را پیدا بکنیم، بزرگترین نمبر مثلا 100 است. اگر مثلا داشته باشیم هاید مثلا حد بعضی از مثلا از افراد داشته باشیم قدشان مثلا باشه 68 مثلا 1.99 و یا هم اگر به سانتی متر بگیریم هیچ لازم نداره که ما اسپسیفای کنیم او را مثلا داشته باشیم که 150 همچنان یک اگر بخوایم که پیدا بکنیم بلندترین قد کی داره و مثلا کوچکترین قد کی داره ما میتونیم که از فانکشن مین و مکس استفاده کنیم درست به طریقه است. همچنان مکس استفاده میتونیم یک این دیگه رن بکنم تا بدانیم. حالا ما اگر بخوایم که مین و یا هم کوچکترین نمبر میگه که مثلا 146 کوچکترین قد است در بین مثلا حالا استودنت و یا هم امپلویز و یا هم کارمندا و یا هم شاگردا. اگر بخوایم بفهمم بدانم که بزرگترین قد کی داره و هم طولانی ترین قد کی داره درست طویل ترین قد میگه که طویل ترین قدتان قد در مثلا در بین امپلویز و هم کارمندان 199.8 سانتی متر. so, ما میتونیم که لیست در میتود ها ازش استفاده بکنیم و بهره بگیریم که در مثلا چه در وب دیولپمنت مثلا اگر شما بخواید جنگو برین و یا هم بخواید یک وب دیولپر شوین ای انواع مثلا دیتا تایپ ها در کد پایتون و یا حتی فور لوپ و وایل لوپ اینها مهم هستن یعنی بیسیک هستن و یا هم اگر بخواید که در رشته دیتا ساینس برین اینا اندکسینگ گپ و یا هم دیتا تایپ ها خیلی مهم هستن. So also the last thing about list is that we can copy a list. For example, I can copy and I can have a new copy of, for example, the height, right? The height list. Otherwise, I can just define a new variable and then for the value, I can pass the variable's name or the list's name. I run it and then run the copy and see I have the same, for example, the same list. It is how I can copy, but remember that this copy doesn't mean that if I bring change to this copy, the original one will also affect it. For example, if I use copy dot sort, it
And if I call both, for example, list, which is new copy, and hide, you will notice that only the new copy has been sorted. Uh, hide, right? Okay, in this case, since we did this, so yeah, um, what we can do, to not make it like, okay, if we like copy and define it into a new variable, unfortunately, it means that if we bring a change to a new copy, the original one will be affected, right? So, yep, that's true. So let's discuss the tuples. This will be our last, for example, topic for this live session. Then we are free to go. What's the difference between like tuples and lists? The only difference and remarkable difference between tuples and lists is that like tuples are not, or we can say simply that immutable. They are immutable, uh, which means that we cannot like change their content. Once we define it. We cannot bring any changes. For example, let's also remember one thing more, that for list we use the square bracket, right? But for tuples we use just bracket, or yeah, just bracket, and that's it. If I write and create a new, like the first tuple, for example, I can write one, for example, 5, 6, 7, 9. Okay. And if I run it and see how it looks like, also I can use the D type in order to find its type. Oh, or even type. See, type of my tuples. Yeah, it says that this type is, for example, tuple. If I use another for the list and see uh, what type is that, for example, let's consider height. As you can see, it says that the height is a list type, right? We can like find the type of, uh, for example, data type in Python by using the type function. So we define this tuple, but if I apply, for example, sort, see if it works. And you see that we cannot bring any changes once we like created the tuples, tuple. Uh, we cannot like sort them. We cannot probably let's just apply another one. For example, my tuple. See if it works. Yeah, it works, but we cannot, for example, sort it or like remove some. Let's see if we can like remove something from tuples. Remove, uh, for example, 9. We cannot remove, for example, anything from tuples, so it is limited. So we cannot like uh, change their contents.
in most cases, but we can read or we can use a concatenating, like for example, function or method, or yeah, we can use that. Also, we can apply the len function for the tuples. Yeah, we can do that. We can find their, for example, uh, their elements, the number of their elements. So it's not counted as like changing their content. We just want to find or read the information. How many, for example, items do we have inside the tuples? Um, Also, we can use the min and max. That's true. We can use these, for example, functions, but we cannot bring any changes to, for example, my tuples, right? And one last thing is that we can, for example, uh, like convert uh, for example, a list to, for example, tuple, and the opposite is also true. So we can convert a list to tuples and to a tuple, and the opposite is also true, which means that we can convert a tuple to a list, and that's really good. For example, I can change my tuples, for example, to the list. For example, I can write a new variable, and then by using the list function, I can change the tuple my tuple to a list. Okay, let's see. And if I run the list tuple, as you can see now, I have my tuple to uh, in like list form. I can perform any, for example, mm, any task in here. For example, I can use the indexing, or even, for example, remove an item from it. So that's possible. Yeah, that's the run was successful. The execution was successful, and the same is true. I can, for example, convert the tuple, for example, height is equal to uh, I can use the tuple function in order to convert a list or any other data type in order to a tuple. For example, like in this case, I just want to convert the height to, for example, tuple. Let's just run it and see. Yeah, as you can see now, we don't have the square bracket. We only have the, for example, brackets. So that's all for today, and I will share with you probably this exercise. It's just for if condition, and for example, getting input from the users, or using, for example, the input function, as well as some, for example, for loop, and for example, conditions such as if and else. So you will try these, like for example, exercises, and if you have any question, you can like email me, or just we can discuss it tomorrow. So I will share this slide right after the class, so you can access that. And tomorrow we will have our like last live session. We will discuss like function, also some other data types such as dictionary and like sets. They are really crucial. So I think that's it for today. Thanks for joining this session, and wish you all the best.